خیلی دقت کن. از این به بعد هر لحظه امکان دارد ناگهان وارد سرزمینی از عذاب شویم و این همان مسیری است که تو در دنیا طی کردی. افسار اسب را محکم بگیر و با یاد و نام خدا در مسیر مستقیم حرکت کن. مبادا به این طرف و آن طرف جاده بروی که برای نجات تو از دست من کاری ساخته نیست. اینجا کجاست؟ این گاوان خرن دیگر که هستن؟ به زمین دیگری از زمین شهوت رسیدیم و اینها شکم پرستان و تن پرورانی هستند که با مال حلال خود شکمان خیش را سیر می کردند و به جز تن پروری فکر دیگری نداشتند. به همین دلیل به شکل خر و گاو و گوسفند نشان می دهند. اما آنهایی که در سمت چپ به شکل خوک و خرس هستند در تن پروری خود بیباک بودند و فرقی میان مال حلال و مال حرام، مال خود و مال مردم نمی دیدند و اینها سخت در عذابند. سریعتر حرکت کنیم تا از آنها دور شویم. خوشا به حالت. تو در دنیا سخت مراقب غذایی که به خانه می آوردی بودی تا با حرام مخلوط نشود و در وقت غذا خوردن هم به فکر شکم پروری نبودی، لذا خیلی راحت از این سرزمین خارج شدی. اگر غیر از این بود سالیان دراز فقط در همین زمین شهوت گرفتار می شدی. اینها گوش کنندگان غیبتند که گاهی از دهان و گوشهاشان آتش بیرون میزند. از آنها دور شو. در این چاه دیگر چه کسانی هستند؟ اینها کسانی هستند که مؤمنین را مسخره میکردند و لب و دهان برای آنها کج میکردند و چشم و ابرویشان را برای آنها بالا میانداختند. از حساب خود خبردار نمی شدم. ای کاش مرگ ناتمام می کرد. مال من به درد من نخورد. این چرکا به غذای ما گناهکار است. هیچ غذای دیگری به ما نمی دهند. هر چقدر از این چرکابه میخوریم باز هم گرسنه‌ایم. وای خدایا گرسنه‌ام، سوختم. زن در دنیا به مسائل شرعی توجهی نمی کرد و موی سرش را به نامحرم نشان میداد و بدنش را برای نامحرمان آرایش میکرد. خدا از او نگذرد که چه جوانهایی را به انحراف کشاند و آنها را به عذاب خدا گرفتار کرد. هر بار که با درد و رنج میسوزند و پود میشوند پوستی تازه و عذابی دوباره دارند و لحظه ای آرامش ندارند. رباخواران این گونه کیفر می شوند. روزی 1000 بار آرزوی مرگ می کنند اما نه مرگی دارند تا راحت شوند و نه آسایشی. اینها کسانی هستند که نسبت به مسائل دینی بی تفاوت بودند و انجام واجبات برایشان چندان اهمیت نداشت. نماز
نمازشان را ضایع می کردند و دستورات خدا را نادیده می گرفتند. وای بر آنها که چه بد با خدا معامله کردند. ای کاش مادرشان هرگز آنها را نزاییده بود. کسانی که برای خوشگذرانی شراب می نوشند، ای کاش لحظه ای دوستانشان را اینجا مشاهده می کردند و می دیدند که خداوند چگونه وعده‌اش را عملی ساخته است. چرا تاریک شده است؟ خدایا دیگه چه کسانی هستن؟ این چه سرزمینی است؟ این چه جانورانی هستند که از دیدن آنها و بوی تعفن و کثافاتشان دل آدم به هم می‌خورد و نفس قطع می‌شود. کمکم کنی! زمین شهوت است و اینها زناکارانند. از راه بیرون نروی که گرفتار میشوی. خدا رحمت کند ایالم را که اسب را برایم فرستاد. به خدا راست گفتند که هر کس ازدواج کند نصف دین خود را حفظ می‌کند و درباره نصف دیگر آن باید از خدا بترسد.